سلام دوستان، شروع میکنیم درسمون رو با درس 4 از کتاب کف کرم 2. مثل همیشه اول میریم سراغ بخش گرامر. توی اولین بخش گرامر این درس آمده با شما کندیسیونل پرزان رو کار کرده. کندیسیونل زمان شرطه. زمان شرط ما تو خود فارسی وقتی که میخوایم ازش استفاده کنیم مثلا میگیم اگر که امکانش باشه دوست دارم دعوتتون بکنم، اگر که امکانش باشه دوست دارم که برم مسافرت، اگر که امکانش باشه دوست دارم مثلا شما رو ملاقات بکنم. خب پس هر جایی که شما از شرط بخواین استفاده کنید از این حالت کندیسیونل استفاده میکنید. مثل اندیکاتیو پرزان داره و پسه، ولی پسه تو زمان کندیسیونل یه پسه پرمیر فرم دارید، یه پسه دوزیم فرم دارید که از دوزیم فرمش دیگه از اوایل قرن 19 هم دیگه ازش استفاده نشد. خب زمان پسه دوزیم فرم کندیسیونل دیگه ازش استفاده نمیشه مگر اینکه تو شعرهای خیلی قدیمی ببینید یا تو متن‌هایی که مثلا تو زمانهای مثلا از مکالماتی که تو کتاب‌های رمان‌های همون قرن 18ام 19ام اوایل 20م هم حتی نه ولی شاید اوایل 20م تا مثلا 1910 اینطورا شاید باز ازش استفاده میشد، ولی نه دیگه. حالا در نتیجه کندیسیونل شما یه دونه پرزان داره که خیلی ازش استفاده میشه با یه دونه پسه پرمیر فرم. و چطوری ازش استفاده میکنید، چطوری اصلا کمپوزه هست، چطوری ساختارش چطوریه. خود فعل و مصدر فعل رو برمیدارید و ترمینزون های AIS, AIS, AIT, IONS, IOZ و AIONT رو بهش اضافه میکنید. خب مثلا ما اینجا داریم فعل امه. دقت کنید امه ما این خود مصدر فعلمونه، درسته؟ بعد AIS میشه ترمینزون شما. پس خود فعل رو می نویسید و بعدش ترمینزون ها رو اضافه می کنید. براتون می خونم. j'aimerais, tu aimerais, il aimerait, elle aimerait, on aimerait. دقت کنید ا چرا گفتیم که این دیگه تو درس اول کف کرم 1 بود دیگه. ای صدای ا میده. خب و حرف کنسون آخر کلمات هم به صدا در نمیاد. nous aimerions, vous aimeriez, ils aimeraient, elles aimeraient. پس il aimerait, elles aimeraient. دقت کنید که aimerait اولین شخص، دوم شخص، سوم شخص مفرد و سوم شخص جمع همشون صدای امره میدن. خب همشون مثل هم دیگه صرف میشن. مثلا برای فعل های گروه دوم دقت کنید. فینیر باز مصدر ما هستش، درسته؟ اقشو یادم رفت. فینیر باز مصدر ما هستش. دوباره ترمینزون های AIS, AIS, AIT, IONS, IOZ, AIONT رو اضافه میکنید در انتهاش. Je finirai, tu finirais, il finirait, nous finirions, vous finiriez, il finirait. خب پس هر جا که شما خواستید که از چیزی که آرزوشو دارید یا شرط براتون خب استفاده کنید، از کندیسیونل استفاده کنید، از این حالت استفاده کنید. مثلا میگید که j'aimerais partir en voyage و دقت کنید که دو تا فعل که پشت سر هم میاد اولیش صرف میشه، دومیش به صورت مصدر میاد. j'aimerais partir en voyage si j'aurais suffisamment d'argent. دوست دارم که برم سفر
اگر که امکانش رو داشته باشم، درسته؟ اگر که به اندازه کافی پول داشته باشم، درسته؟ خب این بخش اول گرامرتون بود. اگر که سوالی داشتید میتونید برای من بنویسید، سوالاتتون رو بپرسید، ولی گرامر این درساتون زیاد سخت نیستش. توی بخش دومه اینجا رو براتون ترجمه میکنم. پس توی این بخش آمده فیتور رو با کندیسیونل پرزان براتون مقایسه کرده. میگه که توی فیتور مثلا برای فعل امه که مصدرتون امه بود، میگه فیتور که ما داشتیم همون مصدر رو برمی داشتیم، ترمینزونش رو میذاشتیم ای برای شخص اول. حالا میگه که توی کندیسیونل به جای ای بذارید ای اس. پس ترمینزون های کندیسیونل میشه چی؟ AIS, AIS, AIT, IONS, IOZ, AIENT. ولی دقت کنید که برای فعل اتر، خب حالا برای فعل اتر، برای فعلایی که بیقاعده بودن، همه اینا رو باید که بشینید بخونید. برای فعل اتر که ما توی زمان فیتور داشتیم je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. توی کندیسیونلش میشه چی؟ je serai, tu serais, il serait, nous serions, vous seriez, il serait. برای اله میشه il ira. بعد برای کندیسیونلش میشه il irait. من اینا رو براتون کاملا صرف میکنم، براتون میذارم روی تلگرام، روی اینستاگرام هم سعی میکنم براتون بذارم. اینجا آمده میگه که on emploie le conditionnel présent pour faire une demande polie. برای درخواست مؤدبانه ازش استفاده میکنید. مثلا tu pourrais m'aider، آیا امکانش هست که به من کمک کنی؟ exprimer un souhait، برای یک آرزو رو exprimer میشه بیان. خب پس یا برای درخواست مؤدبانه یا برای بیان یک آرزو و یا exprimer une éventualité. Un foulard, ça lui ferait plaisir. Une éventualité یعنی شرایط احتمالی رو بیان کنید. مثلا یک روسری مورد پسندش خواهد بود. امکانش هست که مورد پسندش باشه. امکانش هست که مورد پسندش باشه. خب پس این هم از این بخش گرامر. بخش بعدی گرامرتون ببینم تمرین هم داره. formuler des souhaits comme dans l'exemple. مثل توی نمونه آرزوهاتون رو فرموله یعنی بسازید. خب مثلا j'ai envie de téléphoner à ma sœur. من دوست دارم، من دلم میخواد. j'ai envie یعنی من دلم میخواد. من دلم میخواد به خواهرم تلفن کنم. حالا وقتی که میخواین اینو ترجمه کنید به زبان فارسی، وقتی که میگید je téléphonerai bien à ma sœur، دیگه این زمان شرطه. من بدم نمیاد که به خواهرم هم تلفن کنم، به خواهرم تلفن کنم. خب حالا بستگی داره که دیگه چطوری اینو بخواین تو زبان فارسی ترجمه کنید، ولی خودش زمان شرطه که آرزوتونو، یه آرزو، یه چیزی که درون شماست رو بیان میکنه. خب دلتون میخواد یه کاری بکنید. numéro 1 elle a envie de se marier cet été. اون دوست داره که اون دلش میخواد که این تابستون ازدواج بکنه. زمان شرطش میشه چی؟ لکندیسیونلش میشه چی؟ میشه elle. Elle a envie de se marier cet été. Elle voudrait bien se marier cet été. Elle voudrait bien se marier cet été. Son fiancé a envie d'habiter à la campagne. نامزدش دلش میخواد که در حومه شهر زندگی بکنه. Son fiancé voudrait bien habiter à la campagne. Pour le mariage, ils ont envie d'inviter tous leurs amis. برای عروسی
اونها دلشون میخواد که تمام دوستانشون رو دعوت کنند. pour le mariage ils aimeraient inviter tous leurs amis. Nous avons envie de leur faire une surprise. مدلمون میخواد که یه سورپریز براشون انجام بدیم، سورپریزشون کنیم. Nous aimerions leur faire une surprise. Mes parents ont envie de leur offrir une voiture. والدینم دلشون میخواد که بهشون یه ماشین هدیه بدن. Mes parents voudraient leur offrir une voiture. من براتون اینا رو می‌نویسم، روی حلش رو می‌نویسم براتون روی تلگرام یا اینستاگرام میذارم. Moi aussi j'ai envie d'avoir une voiture mais je ne me marierai pas pour ça. من هم دلم میخواد که یه ماشین داشته باشم ولی به خاطرش ازدواج نخواهم کرد. خب Moi aussi j'ai envie d'avoir une voiture mais je ne me marierai pas pour ça. خب من یواش یواش میخونم که شما هم بتونید دنبال کنید و تکرار بکنید. بخش دوم گرامرتون مربوط میشه به اینو خوندیم توی کف کرم 1. اینجا فقط براتون یه دوره است. اولا دقت کنید که توی این بخش گرامر که همونطوری که تا الان خوندیم آمده به شما میگه که اگه شما میتونید سوالاتتون رو به صورت مستقیم یا غیر مستقیم بیان کنید. همونطوری که تا الان داشتیم میتونید که از زمان حال یا گذشته استفاده کنید و یه سوال رو با استفاده از کلمات سوالی بسازید و بگید. مثلا میگید که اسکو کریستین مم آنکار، آیا کریستین هنوز منو دوست داره؟ ولی اگر که آمدید خواستید که همین جمله رو به صورت گزارش به کسی دیگه بگید یا از خودتون بپرسید و کلمه اگر رو توی جمله آوردید و جمله شما شد جمله سوالی غیر مستقیم، دقت کنید که فعلی که ازش توی بخش دوم جملتون استفاده می کنید بستگی داره که فعل اصلی جمله شما در چه زمانی صرف شده باشه و دومندش که اگر از کندیسیونل استفاده کردید، کندیسیونل برای ابراز اتفاقی که در گذشته افتاده ولی مربوط میشه به آینده. حالا براتون میگم. مثلا اینجا میگه که Antoine se demande Est-ce que Christine m'aime encore? Antoine se demande Est-ce que Christine reviendra? Antoine از خودش میپرسه آیا کریستین هنوز منو دوست داره؟ آیا کریستین باز برمیگرده؟ حالا میگه که همینو گزارش بدید. تو زمان حال میشه چی؟ Antoine se demande از خودش میپرسه آیا کریستین هنوز دوستش داره؟ اینجا دقت کنید دو تا فعل ما، این فعل اصلی ما در زمان حال صرف شده، پس فعل دوم جملمون در زمان حال صرف میشه. Antoine se demande si Christine reviendra. آنتوان از خودش میپرسه آیا کریستین برمیگرده؟ ولی چی؟ در آینده باید این شخص برگرده. تو پسه ببینید اینجا میگه چی؟ Est-ce que Christine m'aime encore? Antoine il se demandait از خودش میپرسیده یا اینجا il s'est demandé از خودش پرسیدش. Est-ce que Christine m'aime encore? اینجا دقت کنید Antoine se demandait یا se demandait که زمان گذشته شما هستش si Christine l'aimait conditionnel آمده. پس دقت کنید که زمان فعل دوم شما بستگی داره که
زمان فعل اصلی جمله شما در چه حالتی صرف شده باشه. Le temps de la subordonnée interrogative indirecte dépend de celui du verbe principal. همینی که الان گفتم. On emploie le conditionnel pour exprimer le futur dans le passé. برای بیان آینده در زمان گذشته از کندیشنل استفاده میکنیم. Numéro 2. Transformer le discours direct en discours indirect. پس این یه مکالمه‌ایه که به صورت مستقیم بیان شده و شما میخواد که به صورت غیر مستقیم بازنویسیش بکنید. Christine a annoncé je ne sais pas encore quand je partirai mais je partirai. Christine گفت، اعلام کرد، من نمیدونم که هنوز کی میرم ولی خواهم رفت. نمیدونم که کی خواهم رفت ولی خواهم رفت. Christine a annoncé qu'elle ne savait pas encore quand elle partirait mais qu'elle partirait. خب پس آمده فعلای زمان فیوتور رو چیکار کرده؟ کندیشنل نوشته. من اینا رو براتون ترجمه میکنم، حلش رو براتون میذارم روی تلگرام یا اینستاگرام. Tout le monde lui a dit. همه بهش گفتن. C'est une drôle d'idée de partir seul dans le Grand Nord. همه بهش گفتن که فکر عجیبیه یا فکر خنده‌داریه که تنهایی شمال رفتن، یا مثلا لو گران نور اگر که این مثلا جنوب فرانسه زندگی میکنه مثلا بهش میگن شمال رفتن فکر عجیبیه. Elle a répondu sèchement je sais très bien ce que je dois faire, je vais suivre les conseils des scientifiques. پس این داره میره قطب شمال، نه شمال فرانسه، داره میره قطب شمال. میگه اون خیلی خشک جواب داد، خوبم میدونم باید چیکار بکنم، به نصیحت ها یا به کنسیل هم میشه نصیحت هم راهنمایی، به راهنمایی های سیانتیفیک علما گوش خواهم کرد. Ils lui ont affirmé il faut préparer votre voyage, nous vous aiderons avec plaisir. اونها تاکید کردن باید که سفرتون رو آماده کنید، ما بهتون کمک خواهیم کرد، با avec plaisir یعنی با لذت بهتون کمک خواهیم کرد. حالا دقیقاً فارسیشو نمیدونم چطوری براتون ترجمه کنم، ولی یعنی با علاقه زیادی بهتون کمک خواهیم کرد. Elle a répondu grâce à vous je suis sûre que je serai prête bientôt. او جواب داد به خاطر شما، به وسیله شما مطمئنم که به زودی آماده خواهم شد.